دیدی بعضیا خیلی راحت به دروغ میگن، راحت بهت خیانت میکنن، راحت بهت آسیب میزنن، حتی راحت لهت میکنن و شب بدون ذره عذاب وجدان میخوابن. اما سوال من اینجاست، آدمای بی وجدان به دنیا میان یا ما، خانواده، جامعه و تجربه کم کم ازشون یه آدم بی وجدان ساختیم؟ بمون، چون آخر ویدیو ممکنه بفهمی چرا خطرناکترین آدما همیشه بد به نظر نمیاد. اگر به روانشناسی واقعی علاقه داری، نه حرفای زرد و قشنگین اینستاگرامی، حتما حساب کن، چون قرار اینجا بفهمی چرا بعضی چیزا سانسور میشن. سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. به این ویدیو خیلی خیلی خوش اومدین. من زهرام. امروز میخوایم توی این کانال ذهن آدما رو واقعی بررسی میکنیم. اینکه چرا بعضی رفتارها شکل میگیرن و چرا بعضی زخما اگر درمان نشن میتونن از یه آدم معمولی یه آدم سرد یا بی‌وجدانی بسازن. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. بخش اول، وجدان چطور شکل میگیره؟ قبل از اینکه بگیم وجدان چه شکلی ساخته میشه، باید بفهمیم اصلا وجدان از کجا میاد. وجدان آماده تو ذهن ما نیست. وجدان نتیجه یادگیریمونه. بچه کم کم یاد میگیره وقتی آسیب میزنه واکنش ببینه، وقتی همدلی میکنه دیده بشه. اگر این چرخه نباشه ذهن یاد نمیگیره آسیب زدن بده. پس اینجا ترک وجدان شکل میگیره، نه با بدزاد بودن، نه با تجربه نکردن پیامد. بخش دو، اولین ترک وجدان از کی شروع میشه؟ ترک وجدان معمولا از بچگیمون شروع میشه، نه بزرگسالی، که 3 الگوی رایج داره که اولیش نادیده گرفته شدنه. گریه میکنه بی‌توجهی، درد داره مسخرش میکنی. بعد بچه کم کم یاد میگیره احساس مهم نیست. در کنار اون الگوی دوم، تحقیر مدام. بچه مردم ببین هیچی نمیشی یا. حالا نتیجه این رفتار چی میشه؟ میشه خاموش کردن احساسمون برای بقا. الگوی آخر که خیلی مهمه، نبود پیامد. شما هر کار اشتباهی کنیم بدون عواقب، نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش میشه من میتونم آسیب بزنم، اتفاقی هم نمیفته. بخش سوم، مراحل ساختن آدم بی وجدان. تو این بخش معمولا 3 مرحله داره که خب مرحله اولش بی‌حسی احساسی، دیگه گریه نمیکنه، نه اینکه چون قویه، نه فقط خسته است. مرحله دوم، بقا به جای اخلاق. یاد میگیره راست گفتن، همیشه جواب نمیده اما زرنگی چرا. مرحله سوم، انسانو به عنوان ابزار استفاده میکنه. آدم میشن وسیله، نه هدف و انسان. اینجا دقیقاً جاییه که آدم بی وجدان شکل میگیره، نه با تولد، نه با تکرار. بخش چهارم، پاپ سایکو و شبکه‌های اجتماعی. پاپ سایکو امروز به شما میگه بی احساس باش، حذفش کن، خودت اولویت بذار به هر قیمتی که شده. اما مهمترین چیزی که به شما نمیگه اینه که اگر تو همدلی رو تمرین نکنی، کم کم از انسان بودنت فاصله میگیری. شما دیدین تو اینستاگرام پستایی که میذارن اما شبکه‌های اجتماعی بیرحمی شده قدرت، بی‌تفاوتی هم شده جذابیت و این فضا بی وجدانی رو نرمال میکنه. بخش 5، سرد بودن با بی وجدانی فرق داره. همه آدمای سرد خطرناک نیستن، خیلی ها خستن، فرسودن یا بلد نیستن احساسشون رو بروز بدن. اما میریم سراغ آدمای بی وجدان. آدمای بی وجدان میفهمن دارن آسیب میزنن و این چرخه رو باز هم تکرار میکنن.
دقیقاً اینجا فرق بزرگشون معلوم میشه، چون باعث میشه آدم اشتباه قضاوت نکنه. بخش 6. چرا بعضیا از آسیب زدن لذت میبرن؟ بچه تو این بخش ما وارد بحث قدرت میشیم. بعضی آدما آسیب زدن رو کنترل میدونن، کنترل هم حس زنده بودن داره. اما معمولا این آدما قبلا احساس ناتوانی عمیق داشتن، اما الان با آسیب زدن به دیگران این حس رو جبران میکنن. بخش 7. نشونای آدم بی‌وجدان. معمولا این نشونه ها رو دارن: عذاب وجدان نمایشی. رو ظاهر میگن من عذاب وجدان دارم، اصلا چرا این کارو کردم، اما تو مغزش میگه بهترین کارو کردم. دوباره میشه قربانی نمایی، انگار جای ظلم مظلوم عوض میشه. سوم، توجیه کار غلط. آخری بی‌توجهی به پیامدها. بعد بی‌وجدان وقتی یه کاری میخواد انجام بده به پیامدش فکر نمیکنه، فقط به اون آسیبی که میزنه به طرف و لذت بردنش فکر میکنه. بخش آخر، آیا این آدما قابل تغییرن؟ حقیقت اینه همه آدما تغییر نمیکنن. فقط آدمایی تغییر میکنن که مسئولیت کامل رو بپذیرن، پیامد واقعی رو ببینن، منفعت از آسیب قطع بشه، وگرنه بعضی آدما فقط نقش بازی میکنن. هیچ کس بی وجدان به دنیا نمیاد. اگر احساسات سرکوب بشن، زخما دیده نشن، دنیا میتونه از آدما چیزایی بسازه که حتی خودشون نمیدرسن. شکستن این چرخه چیه؟ اولین قدمش آگاهیمونو بریم بالا که من توی چند ویدیو به شما گفتم که آگاهی اولین قدمه برای رسیدن به خودت، بتونی آدم بهتری باشی. بچه خیلی ممنونم تا اینجا منو همراهی کردی. خیلی لذت بردم از این بحث، گفتم با شما به اشتراک بذارم ببینین که اصلا اونچه که فکر میکنین نیستش. اگر این ویدیو برات مفید بود و تأثیر تو زندگی داشت، حتما سابسکرایبش کن و نظرتو حتما تو کامنت ها بنویس، چون این بحثا با صحبت کردن زنده میمونه. بچه خیلی ممنونم تا اینجا منو همراهی کردین و انرژی فوق‌العاده‌ای دادین. تا ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشین.